آقا جمیل چند لحظه پیش تماس گرفته بود. یواش یواش پسرم، آب بخور دیگه. راستش دایی خب رفته بودم کراچی، فراموش کردم به آقا جمیل اطلاع بدم. از این به بعد هر وقت از دفتر رفتی به آقا جمیل اطلاع بده و برو. من هر وقت دفتر نمیرفتم پس بهادر. بگذاریم. چشم، از این به بعد حواسم هست. صبح بخیر داداش جان. صبح بخیر. صبح بخیر. بشین منور. بیا صبحونتو بخور. نه خیر داداش جان، من خیلی عجله دارم، ولی میخواستم یه چیزی رو بگم. بگو. داداش جان، دایی نیلم تماس گرفته بود. ماه بعد قراره بیان. میخوان برای نیلم و عادل مراسم عقد بگیرن. به به، آفرین. همه چی رو پشت تلفن برنامه ریزی کردی؟ آبجی هیچی برنامه ریزی نشده، فقط دارم مشورت میکنم و بهتون خبر میدم. معذرت میخوام داداش، از طرف خودم ازت معذرت میخوام. من نمیتونم. مادر شوهرم توی خونه تنها میمونه. من نمیتونم هر روز پاشم بیام هیدر آباد. شما چرا یه چند وقتی منتظر نمیمونید؟ فریحه، از آمریکا هم هر روز اومدن، اینقدرام راحت نیست. چه نیازی بود به یه خواستگار راه دور جواب مثبت بدی؟ این همه گزینه خوب تو این خونه است، اما تو اصلا نمیبینی. آبجی چه نیازی این حرفو پیش بکشی؟ درسته منور، هر جور خودت صلاح میدونی بهشون بگو. در ضمن پولی چیزی لازم نداری؟ نه داداش، خیلی ممنون. فقط خواستم ازتون اجازه بگیرم. دیگه میرم. باشه، برو به سلامت. خداحافظ. خداحافظ. عمو جون، من ازتون یه خواهشی دارم. بگو دخترم. من برای عروسیم ازتون یه هدیه میخوام. خیلی زشته نیلم. کی میگه که برای عروسیم هدیه میخوام؟ نسرین لطفاً تو کار برادرزاده و عمو دخالت نکن. بگو دخترم، بگو چی میخوای؟ اول بهم قول بدین. قول؟ میخوام برای جشن عروسیم گیتی رو دعوت کنم. عقلت سر جاشه؟ نسرین، یه چیزی به این دخترت بگو. اقبال هنوز خوب نشده. چه نیازی هست اسم گیتی رو جلوش بیاری؟ آخه آبجی اینا کجا نگران سلامتی خانداداشمونه؟ اینجوری نیست فریحه. بچه‌های من خیلی نگران داداش اقبالن. بچه خودش که نه براش آبرو گذاشت و نه دوستش داشت. حتی اون آبروی این خانواده رو با خاک یکسان کرد و از اینجا رفت. عمو جون، مگه شما بهم قول ندادی؟ باز تکرار کردی؟ تو معنی کلمه نه رو اصلا میفهمی؟ نیلم دخترم، دانشگاهت داره دیر میشه. برو نیلم، دیگه داره دیرت میشه. وایسا نیلا، من بهت قول دادم، نمیتونم قولمو بشکنم. خیلی ممنونم عمو جون. تو هم باید یه قولی بهم بدی. چی عمو جون؟ برای عروسیت میخوای گیتی رو دعوت کنی نه؟ بله عمو جون. درسته، توی جشن عروسیت فقط گیتی میتونه بیاد. کس دیگه ای اجازه نداره همراش بیاد.